یه حکایتی از مثنوی معنوی مولانا براتون تعریف کنم تا بدونید مثنوی معنوی چرا اینقدر اسمش همه جا هست، تا بدونید چه مفاهیم عمیقی لابلای این حکایت‌های ساده اومده. من اول حکایت رو میخونم، بعد یه کمی درباره مفاهیمش صحبت میکنم. بر لب جو بود دیواری بلند، بر سر دیوار تشنه دردمند. باید فضا رو تصور بکنید. یه جوی آبی داره رد میشه، یه دیوار بلندی کنارشه و یه تشنه دردمندی، یه کسی که به شدت تشنه است روی این دیوار بلنده. مانعش از آب آن دیوار بود، از پی آب او چو ماهی زار بود. مثل ماهی دنبال آب بود، اما اون دیوار مانع از این بود که اون شخص به آب برسه. از پی آب او چو ماهی زار بود. بازم باید فضا رو تصور کنید. یه ماهی که افتاده نزدیک آب، ببینید چقدر زاره، چقدر بالا و پایین میشه، چقدر میتپه تا اینکه دوباره خودش رو به آب برسونه. اون شخص تشنه هم دقیقاً همینطور بود. برای رسیدن به آب مثل ماهی بیتاب بود. اون بالا در اشتیاق آب بود. هی فکر میکرد، هی بالا و پایین میکرد که آخه من چطور به آب برسم. ناگهان انداخت او خشتی در آب، بانگ آب آمد به گوشش چون خطاب. به طور اتفاقی یهویی یه تیکه خشت از سر دیوار کند، یکی از خشتای دیوار رو کند و انداخت توی آب. خشت دیوار که افتاد توی آب، این صدای آب یه صدای شلپی کرد و این صدای آب به گوشش مثل خطاب اومد، انگاری آب صداش میکرد. چون خطاب یار شیرین لذیذ، مست کردان بانگ آبش چون نبیذ. نبیذ یه نوعی از شرابه. میگه انگاری یار شیرین لذیذ آدمو صدا بکنه. این لذیذ هم کلمه قشنگه اینجا مولانا به کار برده. یه جورایی بهش میگیم حسامیزی، برای یار لذیذ رو به کار برده، اما منظورش همون یار شیرینه، همون معشوقیه که آدم دوست داره معشوق آدمو صدا کنه. این آب هم برای اون شخص همونطور بود. صدا کردنش صدای معمولی نبود، انگاری یه یار شیرینی، یه معشوق زیبارویی داشت صداش میکرد. اون مرد تشنه رو به سمت خودش فرا میخوند. از صفای بانگ آب آن ممتحن، گشت خشت انداز از آنجا خشت کن. ممتحن یعنی سختی کشیده. اون مرد تشنه سختی کشیده صدای صفای آب رو که میشنید، شروع کرد به کندن خشت ها از سر دیوار و انداختن خشت ها توی آب. باز هی صدای اونها رو که میشنید، صدای افتادن خشت ها توی آب رو که میشنید، یعنی صدای آب رو که میشنید، باز هم لذتش بیشتر میشد و باز هم شور و انرژی میگرفت و با شور و انرژی بیشتری خشت ها رو میکند، مینداخت توی آب. آب میزد بانگ یعنی هی تو را، فایده چه زین زدن خشتی مرا. آب بهش گفت، فضای استعاریه دیگه، فضای داستانی و تخیلیه. آب بهش گفت آخه تو چرا داری به من خشت میزنی؟ از این خشت زدن به من چه فایده ای به دست میاری؟ تشنه گفت آبا مرا دو فایده است، من از این صنعت ندارم هیچ دست. صنعت یعنی کار. گفت ای آب من به هیچ وجه از این کار دست بر نمیدارم. یه چیزایی دیدم، یه چیزایی توی ذهنمه که به هیچ وجه این کارو ولش نمی کنم. دو تا فایده داره این کارم. فایده اول سماع بانگ آب، گو بود مر تشنگان را چون رباب. سماع اینجا یعنی شنیدن. رباب هم که همون یه نوع سازی بوده، کوچکتر از تار بوده و دو تا سیم داشته. گفت فایده اولم این شنیدن صدای آبه. همین صدای آب که به گوشم میخوره برام انگاری صدای موسیقی ربابه. فایده دیگر که هر خشتی که از این برکنم، آیم سوی ماء معین. ما که یعنی آب و معینم یعنی شیرین. گفت فایده دوم، فایده دیگه هم اینه که هر خشتی که از سر دیوار میکنم، به غیر از این که میندازم توی آب و صدای آب رو میشنوم و انرژی میگیرم، فایده دوم اینه که هر خشتی که میکنم به آب نزدیکتر میشم. هر خشتی که میکنم این دیوار کوتاه‌تر میشه
و من به آب نزدیکتر میشم و به هم نوید اینو میده که بالاخره یه روزی به این آب میرسم. این گفتگوی تمثیلی اینجا تموم میشه و مولانا باز هم حرفای قشنگی زده. من یک دو بیتشو براتون میخونم، اما قبلش درباره مفهوم این حکایت یکم کوتاه صحبت بکنم تا اون یک دو بیت رو هم بهتر متوجه بشیم. هر کدوم از ما توی زندگیمون یه آبی داریم که باید بهش برسیم. یه آب شیرینی گوشه ذهن هر کدوم از ما هست که دوست داریم بهش برسیم، که هر موقع بهش فکر میکنیم، هر موقع صدای اون آب رو میشنویم، وجود ما شیرین میشه، حس خوبی داریم. هر کدوم از ماها یه هدف یا یه خواسته بزرگ یا حتی یک آرزو داریم که مثل صدای آب این حکایته، مثل آب این حکایته که شنیدن صداش ما رو شیرین میکنه، حالمون رو خوب میکنه. و هر کدوم از ماها در راه رسیدن به این هدف بزرگ، به این خواسته بزرگ، موانع بزرگی پیش رومون داریم، دقیقاً مثل دیوار این حکایت. و طبیعتاً هر کدوم از ماها باید مشغول کوتاه کردن این دیوار باشیم، باید مشغول از بین بردن موانع باشیم برای رسیدن به هدفمون، تا اینطور بتونیم زندگی خوبی داشته باشیم، بتونیم انرژی دائم داشته باشیم. و هر کدوم از ماها باید صبر داشته باشیم، باید پیوستگی داشته باشیم، باید پیوسته کنشگر باشیم، پیوسته در کار کندن دیوار باشیم و ناامید نشیم. باید کار کنیم و به نتیجه های کوچیک، به شنیدن صدای آب خرسند باشیم تا هی آروم آروم نزدیکتر بشیم. با صدای آب، با نتیجه های کوچیک خودمون رو با انگیزه نگه داریم. وگرنه هرچی هدف بزرگتر باشه، مطمئن باشید موانع رسیدن بهش هم بزرگتره و گذشتن از اون موانع برای شما سخت تره. پس اگه هدف بزرگتری دارید، آب شیرینتری در انتظار شماست و همچنین دیوار بلندتری پیش روتونه. حالا حرفای مولانا: بر سر دیوار هر کو تشنه‌تر، زودتر برمیکند خشت و مدر. مدر یعنی همون گل یا کلوخ. میگه سر دیوار هر کسی که تشنه‌تر باشه، اون زودتر با شتاب بیشتری، با انرژی بیشتری اون خشت و گلا رو میکنه. هر که عاشق‌تر بود بر بانگ آب، او کلوخ زفتر کند از حجاب. زفت یعنی گنده. میگه هر کسی که صدای آب رو بیشتر دوست داشته باشه، به صدای آب عاشق‌تر باشه، کلوخ‌های گنده تری رو میکنه. طبیعتاً وقتی عاشق‌تر باشه، شور و انرژی بیشتری داره و کلوخ‌های گنده تری رو میکنه و این عشق باعث میشه که زودتر به آب برسه. این عشق باعث میشه که زودتر به هدفش برسه، به اون خواسته بزرگ، به اون آرزوش برسه و توی همین فرایند هم جان شیرین داره. هر بار که صدای آب رو میشنوه، هر بار که در خیال خودش، در ویژن خودش هدفش رو، خواستش رو مرور میکنه، حال خوشی داره. درباره اهمیت عشق من زیاد صحبت کردم و توی ادبیات هم اینقدر که از عشق صحبت میشه، دقیقاً همین عشقه. همین عشقی که شور و نشاط آدم رو بیشتر میکنه، انرژی آدم رو بیشتر میکنه برای داشتن حال خوش. و طبیعتاً وقتی که افراد جامعه یکی یکی این عشق رو داشته باشن و یکی یکی حال خوش داشته باشن، در مقیاس بزرگتر جامعه هم حال خوشی داره. بزرگترین آبی که ما میتونیم بهش برسیم پیشرفت جامعه است. یعنی بزرگترین خواسته‌ای که هر کسی میتونه داشته باشه و جامعه میتونه داشته باشه، پیشرفت من جمعیه. اینه که عاشقانه کار بکنیم و این من جمعی به هم دیگه عشق بورزه، این من جمعی پیشرفت بکنه. اینقدر که از عشق صحبت میشه تو غزلهای حافظ، این همین عشقه، منظور همین عشقه، عشق الهی، عشق به انسان کامل، عشق به رشد و پیشرفت و شکوفایی، دقیقاً همین عشقه. خب حالا که صحبت از عشق شد، من خودم از اون چیزی که عشقمو زیاد میکنه بهتون بگم. شما فکر بکنید ببینید چیه توی زندگی دارید که میتونه عشقتون رو زیاد بکنه. اگه ندارید حتما پیدا بکنید. زندگی بدون عشق هیچ فایده‌ای نداره. من حدود 5 سال پیش بود که به شدت حس کردم لابلای ادبیات، لابلای حکایت‌های ادبی حرفا و مفاهیمی است
که میتونه زندگی ما رو بهتر بکنه. و هدفم، اون آب شیرینی که دنبالش هستم، این شد که اونها رو پیدا کنم، به کمکش زندگی خودم رو بهتر بکنم و اونها رو با شما به اشتراک بذارم، به امید اینکه زندگی شما بهتر بشه. دوست دارم به کمک ادبیات راستی و درستی و پیام سروش بیشتر بشه و نادرستی و بدی و وسوسه اهریمن کمتر بشه. در راه عشق وسوسه اهرمن بسی است، پیش آی و گوش دل به پیام سروش کن. این حرفای حافظ رو دیگه آدم توی این بافت ها بهتر متوجه میشه. خب من علی کیانی فلاورجانی هستم و هر شنبه یکی از حکایت های ادبی رو اینجا توی این کانال شکوفایی با ادبیات منتشر میکنم. این حکایت ها رو، این ویدیوها رو به اشتراک بذارید تا این عشق، این حرفا و مفاهیم منتشر بشه و بتونه زندگی ما رو بهتر بکنه. همون عشق، اون عشق اگه منتشر بشه شور و انرژی ما رو بیشتر میکنه و مطمئناً میتونه زندگی ما رو بهتر بکنه. در صورت تمایل به طور کاملا اختیاری هم میتونید از برنامه‌های شکوفایی با ادبیات پشتیبانی مالی کنید که هم به ما شور و انرژی بیشتری میده و هم کمکمون میکنه این کار رو راحت‌تر و بهتر پیش ببریم.